بسیاری از مردم ژاپن از جمله خانواده خودم با کشتی به سمت شهر ونکوور کانادا حرکت کردند. اگه 3 سال عمر آب کار کنی، بقیه عمرتو توی کشور ژاپن پادشاهی میکنی. اونا این داستان رو باور کردن و به این امید خونه هاشون رو ترک کردن. اونجا من هستم. بودا بیا این چیزا رو جمع کن. این آشوارا رو جمع کن. بودا بازه بازه. بذار اون بر. چند برش اینجا؟ آقای شما بودا بزن. شما اینجا. حرکت کنید. ژاپنی ها سخت کار میکردن. به سختی جون میکندن تا نصف حقوقی رو که مردم کانادا میگرفتن به دست بیارن. راضی بودن که با هر شرایطی کار کنن. همین قضیه باعث شد که کانادایی ها اونا رو به چشم رقبایی ببینن که کارشون رو میدزدن. حتی با وجودی که با شکنجه و تبعیض نژادی روبرو می شدن، ژاپنیا کارشون رو درست انجام می دادن. آخرش هم برای جووناشون که در کانادا به دنیا اومده بودن، یه تیم بیسبال درست کردن. اون تیم اولش فقط برای خوشگذروندن ما بود، ولی آخرش کم کم به لیگ بیسبال کانادا راه یافت. آساهی ونکوور. هماهنگسازی توسط وبسایت کینگ مووی. خورشید تابان. صبح بخیر. به موقع میرسی؟ آره. بجنبین زود به کارتون برسین.
سریکار بچم کار کن دیگه. سریکار هی تا کی میخواین مثل لاک پشت کار کنی؟ از کارمون عقب میفتیم. آن هی پسرا بدایید چوبه بو چیپ جب باستید دکتر بیدون نگویز بگیرش بالا بیا بده بالا بشینشون اونجا هنوز همه سفارشامونو تحویل ندادیم. برگشتم تحویل میدم. همش بیسبال. آخه شما باید یه چیزی بهش بگین دیگه. میشه برم؟ خیلی خوششانسی که وقت واسه بازی کردن داری. زهر به خانم وقت رفتنه. آره بگیر کایه. مراقبش باشیه. بیا فرانک.
منو باید جوری ترسوندی. رجی خوب گرفتی شا پسر، همه جو خیس آبه. فردا میبینم ات. خیلی خوب. یا کیوکا نونکی نمون دنه دوسه کتوشی مو دمه دارو. خداحافظ. من اومدم. خوش اومدی. خوش اومدی. من اصلا نمیدونم قراره چی بشه. تو مثلا یه شهروند ژاپنی هستی، ژاپن اول میشه. اگه زودتر دست به جنبونیم ازشون کم نمیاریم. ما نباید خودمونو ببازیم. داریم اینجا فقط کار میکنیم. کار. ولی موقعیت کاریمون اینجا داره کم و کمتر میشه. نخواهد شو بابا، کم بار این حرف رو میزنی. میشه یه لحظه مزاحمتون بشم؟ چی شده؟ بابا یه کمی آقای سجی خیلی وقت بیرون بوده؟ سلام. مجبورش کن امشب خونه بخوابه، باشه؟ به نظرم حالش خیلی خوب نبود، میگفت که داره جشن میگیره. میدونی قضیه همون جنگ ژاپن و چینه. اتفاقی افتاده؟ ارتش ژاپن جنگا رو برده. آقای سجی کم کم داره پیر میشه، دیگه نمیتونه تو راهن کار کنه. کار خیلی سختیه. تازگی ها 20 نفر توی حادثه بهمن مردن. آقای سجی بلند شو. یالا دیگه بلند شو. ببخشید که براتون درد سر درست کرد.
دوباره پستش کرده؟ اینقدر پول براشون میفرسته که دیگه هیچی واسه خودش نمیمونه. به هیچی غیر از کشور ژاپن فکر نمیکنه. خانواده‌ای که اونجا داره براش خیلی مهمتر از من و توه. اینقدر واسه شون جون میکنه که فکر کنن اینجا موفقه. موندم در آینده قراره چه اتفاقی بیفته با این وضعیتی که الان داره. یعنی قراره بدتر بشه؟ کجا میری؟ یکم میرم بیرون. وقتی ناراحته یا حس میکنه تو درد سر افتاده بیسبال بازی میکنه. این کارش هم که چیزی رو عوض نمیکنه. مرد احمقن مگه نه؟ حتما غذا تو بخور. خیلی خوب، فردا بازم میبینم اتون. میخواییم براتون چیزی بخرم؟ چیزی لازم ندارین، ممنونمی. اوضای بیسبال چطور پیش میره؟ داره بهتر میشه. خوشحالم این حرفو میشه برم. میدونی خودم تنهایی میتونم برم خونه. مامان همیشه نگران تو. اون با کاناده یا نشست و برخواستی مدره از قضیه ساعت در نمیاره. همه شونم آدم های بد ترسناکی نیستم. またようできてるわ。本当だろ。両手でね。はい。サービス。
이래 숙이다. 난다요. شنیدم کارخونه کشتی‌سازی تعطیل شده. بازم؟ واقعا که واسه جوانامون تأسف داره. حتی اگر تو مدرسه کانادایی هم درس بخونن نمیتونن یه کار درست حسابی پیدا کنن. امسال آسایی میخواد چیکار کنه؟ چطوریه؟ یعنی میتونین تیم سفیدا رو شکست بدین؟ میتونیم مگه نه؟ امسالم قراره باز آخر بشه. نگران نباش، اونا از پسش بر میان. موندم میتونن یا نه؟ بچه ها شرمنده. دیگه نمیتونیم اینجوری پیش بریم. قرار شد با هم به اوشنفال بریم تا یه کاری دست و پا کنیم. تمام این مدت برامون عالی بازی کردی. چرا جلوش رو نمیگیری مربی؟ هی بی خیال، بیشتر بهش فکر کنیم. اگه ما شما دوتا رو از دست بدیم چطوری مسابقه بدیم؟ شرمنده معذرت میخواید. قبل از این که حرفی بزنی خوب فکر کن بهش. این بچه ها هیچ کاری ندارن. یعنی میگی چون این تنها راهه باید خفش، اما هیچی بهشون نگم. اگه به اینجا سفر کنن میتونن بازی کنن. درباره کاپیتان بعدیتون، رجی، مگه نه؟ چی؟ من موافقم. آره به نظر منم خوبه. وایسا ببینم. به رجی میاد. آخه چرا من؟ تو سنت از همه بیشتره مگه نه؟ نه نه نه. تام یه سال از من بزرگتره. نه من نمیتونم، خیلی گرفتارم. هم حواسم به کامی و بچه همون باشه، هم کاپیتان بیسبال باشم. خیلی برام سخت شد. خب بچه ها، برای همه چی ممنونم. میدونین من باید شهریه خواهرم هم در بیارم. حق با توه، ولی هر کسی مشکلات خودش داره. ما رو تو حساب میکنی؟ باید بپسایی. الان تو دستای توه. کل اهل محل بهش امیدوارم. بسیار خوب بچه ها، بریم آخرین تمریناتو با هم انجام بدیم. بریم شروع کنیم. بزنید بریم. بیایید دیگه. برو بریم. آخه چرا من باید همچین کاری رو بکنم؟ برای اینکه تو تیم رو دور هم جمع میکنی. این فقط تویی که میتونی بگی بچه ها هوای همدیگر رو داشته باشیم. برید ببریدشون. اگه کاپیتان داشته باشیم بهمون مشروعیت میده. خیلی حیف میشه اگه من نتونم. آسایی حتی از انجمن ژاپنی هم کمک میگیره. از وقتی جنگ چین در جولای سال پیش شروع شده ما ژاپنی ها از حقوق اجتماعیمون محروم شدیم، مثلا به شکل تحریم و مشکلات اقتصادی و اجتماعی و غیره.
فشار هر روز داره بیشتر میشه. فقط با یه راه میتونیم از پسش بر بیاییم. ما ژاپنیا باید با هم جمع بشیم و با جامعه کانادایی سازش کنیم، کار کنیم و با کانادا همکاری کنیم. این با حرفی که قبلا زدی فرق داره. تو گفتی حتی اگه توی کشور بیگانه هم بودیم باید غرور ژاپنیمون رو حفظ کنیم. من الانم همینو میگم، ولی اگه ما این کشورها رو به جلو حرکت نکنیم با محرومیت‌های بیشتری روبرو میشیم. هر جور شده باید این کشور ما رو بپذیره. بنابراین این وظیفه همه ماست که رفتاری داشته باشیم. این آدم ها از اولم هیچ تمایلی نداشتن ما رو بپذیرن. آره، برای همینه که هیچی عوض نشده. آره، حقوقمون همینجور کم و کمتر میشه. آره، چطور با کشور کانادا همکاری کنیم؟ تو خودت میتونی؟ آره، مراقبت از هممیهنانمون وظیفه انجمن ژاپنیه. خیال میکنی داری چی بهمون میگی؟ جلوی سفیدا زانو بزنیم؟ سرزمین مادریمون الان در بحرانه. این به مایی که در کانادا هستیم هیچ ربطی نداره. ما رو مجبور کرد. دهنتو ببند. چرا به ما ربطی نداره؟ کشورت مهم نیست. وطن پرستا برن به جهنم. ما الان تو کانادا زندگی میکنیم. پات از گریمت درستار نکن خانم. خیلی خوب، آروم باشین، آروم باشین، خواهش میکنم. بفرم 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 بفرم، خواهش میکنم. غرور محلمون داره رابطه دوستانه با ملت‌هامون برقرار میکنه و از طریق بیسبال با کشور کانادا همکاری میکنه. بیاین اول نظرات اونا رو بشنویم. شما از آسایی هستین، خواهشن یه چیزی بهمون بگید. ها چی؟ لطفا بذارین ازتون عکس بگیرم. شرمنده که نتونستیم برنده بشیم. تیم کانادایی ها اونقدر آدم های حرفه‌ای هستن که توی زمین بهمون غلبه میکنن و پیروز میشن. ما هم همه سعیمونو میکنیم، ولی بازیکنمون به خاطر مشکلات کاری استفاده نمیتونی تیمو دور هم جمع کنی؟ به عنوان یه مرد خجالت نمیکشی؟ پشت سر هم داری میبازی؟ شرمنده، ولی اینجوری نیست که ما به قصد باخت بازی رو شروع کنیم. شرمنده، چرا به خاطر باخت عذرخواهی میکنی؟ این عادت بدیه که همه ژاپنیا دارن. بله، خواهشان ما رو تشویق کنید. سلام. سلام. رفته بودم جلسه. چطور پیش رفت؟ مردم کلی با هم جر و بحث کردن. آخرشم مجبور شدم یه چیزایی بگم. خیلی چیز مهمی نیست. پس چیه؟ توی ژاپن بیسبال حرفه‌ای رو شروع کردن. بازیکن‌ها از آمریکا هم میان. با هم بریم ژاپن؟ پولش رو از کجا بیاری؟ گل گفتی. میخوای حرفه‌ای بیسبال بازی کنیم؟ ها؟ من همینجوری یه چیزی گفتم. حرفایی که اون روز زدید بحث برانگیز شد. آره، ما داریم دو برابر سفیدا کار میکنیم. آخه چرا دستمزدمون اینقدر باهاشون فرق میکنه؟ باید باهاشون اینجوری حرف بزنی. مثلا تو کاپیتانم ای، مگه نه؟ آره خب هستم. خب پس اگه هستی حرف بزن.
ای شمایی که اونجایین، حرفای مسخره رو تمومش کنین و به کارتون بچسبین. شرمنده شما چشم بادومی ها، هر فرصتی گیر میارین پچ پچ میکنین، از این کارتون چندشم میشه. فقط یه گپ کوتاه بود. اگه میخواین قوار بزنین بلند بگین ما هم بشنویم. حالا بازم حرفی مونده؟ نه هیچی. سلام، لطفا چند لحظه بایستی. مگه نگفتی امروز سر تمرین نمیری؟ راستش یهو تصمیم گرفتم برم. هر بار اینجوری باش حرف میزنی بی خیالش شو. نه نمیشم. محبتی زمین بگی ها بنداز. اوه نبود این دیگه چی بود؟ دیگه اونجوری ننداز. آروم باش کایه. قضیه چیه؟ رویگن زد. تو همیشه اینو میگی کایه، ولی اگه اون اینجا نبود ما الان هیچی نبودیم. اون خیلی از خود راضیه چون شما تحسینش میکنین. اینقدر باهاش موافقت نکنین. ما هم که داریم تمام سعی و تلاشمونو میکنیم، مگه نه؟ آره راست میگی. جدی؟ آره ارگبم؟ آره من حس میکنم از پسش بر بیام. اینطور فکر میکنی؟ آره ما خوبه. همه میانگین ضربه زدنمون 20%. هیچ کدوم از ما نمیتونه خوب ضربه بزنه. این حرفو داری جدی میگی؟ باشه خیلی خوب. ما باید یه فکری بکنیم. آقایون سه روز در چیلی باک، $1.5 در روز. تو بیا تو محاله. باره کنار تستان نت زیاده. باره کنار. نیا بالا باره پایین. تو بیا باره تو بیا اون که کیف لست بشه بیا. آره بیا باره کنار. بل نده آقا. جیمانیس $1.20 در روز. آقای سکی چی شد حرف بزن حالت خوبه. you
سلام. سلام. دوباره قش کردی؟ آقای یوسف به هم خبر داد. چیز خاصی نبود. باز میخوای بری یه شهر دیگه کار کنی؟ دیگه الان برات زیادی سخته. بزرگتر تو هیچ وقت دست کم نگیری. این قضیه بد جوری میره رو مخم. تو تصمیم تو گرفتی که کجا با سفیدا کار کنی. اون سفیدا رو دیگه نمیشه تحمل کرد. همش تنبلی میکنن و ما رو تحقیر میکنن. خب از ما که کارش ساخته نیست. آخه چطور هیچ کاری از دستمون بر نمیاد؟ همش ما رو مسخره خودشون کردن. خیال میکنن کی این شهر رو ساخته؟ این شهر با تلاش ژاپنیا ساخته شده. فکر میکنی به خاطر سازش کیه که الان میتونیم اینجا زندگی کنیم؟ بچه‌های مثل تو که همش سرگرم بیسبالن و حالیشون نیست. سرگرم بیسبال؟ انقدر به سفیدا تعظیم نکن. ببین رجی، اگه میخوای این کارو بکنی بکن، ولی درست انجامش بده. حقشونو بذار کف دستشون. تابستون کم کم داشت روی خودشو به ونکوور نشون میداد. بالاخره چیزی که منتظرش بودیم از راه رسید. فصل بیسبال. امسال آسایی چه وضعی داره؟ میتونه ما رو خوشحال کنی یا نه؟ تمام سعی تو حرف کنی. سلام چطوری؟ چطوری؟ خوبی؟ سلام. هی. سلام بچه ها. سلام. سلام علیکم.
امروز تیم آسایی برنده میشه؟ معلومه که میشه. دلم میخواد تامو ببینم که داره امتیاز میگیره. حتما یه امتیاز میگیره، با اینکه باید حواسمون به دفاعشون هم باشه. آسایی بیشتر یه تیم دفاعیه. حواستون به درس و مشقاتون هست؟ شاید توی کانادا به دنیا اومده باشین ولی همه تون ژاپنی هستین، اینطور نیست؟ به نظر شما زشت نیست اگه یه ژاپنی نتونه به زبون خودش بنویسه یا حرف بزنه؟ نجی حتما یه امتیاز میگیره. خیلی خوب، بریم بازی. بریم بازی کنه. آفرین بچه ها، مسابقه رو ببریم. حسابشون رو برسیم. امسان ما برنده بشیم. سب کنیم ببینم چرا کایی همچین حرفی میزنه. ریجی تو بگو. ریجی تو میتونی. ریجی ریجی بایسا. ریجی هم چی هست نگیم همه سعی تو با آسایی شفیقه رو شکست بدین. ریجی تو میتونی. توپو بزن. ضربه اول. ضربه دوم. ضربه سوم. برو بیرون. توپو بزن. ضربه اول. آفرین. ضربه دوم. ضربه سوم. برو بیرون. بگرد تا بگردی. ضربه اول.
بیرون. ضربه اول. آفرین. ای بابا بازم که اینا دیدی؟ میدونستن امسالم هیچ کاری نمیکنن. من ممنون که گذاشتی مثل آب خوردن ببریم اتون. خیلی ممنون. همین که رو یادم بدین یه چیزی میشی. اگه جرأت داره یه بار دیگه حرفت تکرار کن. خوبو خوبو نره انگار همه تابع امتیازاتو ندیده. آره آخه چرا روی همیشه بد رفتار میکنه؟ طی اون جنگ پدرش تو جنگ مقابل کانادا کشته شد. خب بعد از اونم هیچی عوض نشد. خیال تحصیلات بالاتر نشو. دنبال اون چیزی برو که واقعا میخوای. به زودی کمک هزینه تحصیلی میگیرم. پس باید جشن بگیریم. خب دعا کن این که هزینه تحصیلی رو بهم بدن. فکر کنم به هم زیاد حقوق دادیم. برو پول تو خرج کتاب یا چیزایی بکن که میخوای بخری. علاوه بر اون تو تنها کسی هستی که میتونه مامان قرقروی منو تحمل کنه. منم تحسینت میکنم. دیدی؟ اونا همشون هم آدم های بدی نیستن. ای گوشت با منه؟ ولی اونا خیلی خفنه. ها؟ ضربه هاشون حرف نداره، خیلی سریع و قوی هم. با اینکه ما بهشون ضربه میزنیم ولی از جاشون تکون نمیخورن. آخه ما چه کاری از دستمون برمیان؟ من که بی‌صبرانه منتظر بازی بعدیم. بازم خوب نبود. چیکار برنید؟
چوب بیسبال قدش از تو بلندتره، سعی کن یه ضربه خوب بزنی. ضربه یبون چرا داری نگاه میکنی؟ توپ که اونجا بود. یعنی بازم ما نمیتونیم سفیده رو شکست بدیم. نهی کانگای کنده نیست که کنم یپری هکجین هایتی نی کتر واکه نهیم ده ایترا نو ده کننا بکتک ده مورد تاچی نو بایی وارو یو اتمو نی اتتا ته کتنه وکتن ده کتنه نی کتنه ایم جانیه یو داکارا کسو سا چی گفتی؟ باید بهش خوب فکر کنم. وقتی آدم استرس داره که نمیتونه موفق بشه. که بیمعنیه. یه فکری به سرت زده نه؟ میخوام یه چیز رو امتحان کنم.
آخری یعنی آسایی امتیاز گرفت. آره آره دیدینش؟ دیدینش؟ بالاخره امتیاز گرفت. آره امتیاز گرفت. آره آره بچه ها دیدین من امتیاز گرفتم. چی بود؟ بیسبالو میگی؟ آره دوباره باختن؟ آره دوباره باختن یک به دو. اونا با یه ضربه یه امتیاز گرفتن. توی عمرم همچی چیزی ندیده بودم. هیکل اون کانادایی ها انقدر گنده است که نمیتونن سری دور بزنن. خدا آقای سکی زود باش دیگه زود باش بیاد که خوب موقعی اومدیم را عالیه بازی را راحت میبینیم. آماده باش حواستو جمع کن حواستو جمع کن. هی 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 نشد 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 بقیه تو بیس دوم و سوم هستن. رسید ای خیلی کودنی یعنی نمیتونی یه گل بزنی. خیلی خوب باشه بابا من سگم با اون نزار همین طوری ادامه بده. آفری جوری بازی نمی کنیم که به نظر باحال بیاییم. نشد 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 بوده بوده خوش اقبال بودیم دوباره اون یارو بالاخره امتیاز گرفتیم. این روش اصلا به بیسبال نمیخوره باعث تاسفه. واقعا دیدنش خیلی هیجان انگیزه بهمون خیلی حال میده مگه نه؟ آره همه چی خیلی خوب بود ولی باید تونتر بودیم بچه. آره وقتی میبینم شما اینقدر پر انرژی تو زمین میدوین نمیدونم چرا این قضیه منو ذوق زده میکنه. خیلی عالی بود. راست میگین؟ آره آره اولین قدم بخش مهمیه. اولین قدم فکر کنم باید با پای راستمون شروع کنیم. سمت راستمون.
یه قایق ماهیگیری ژاپنی بدون مجوز به دریا رفته. چیزی در این مورد میدونین؟ ما هیچی نمیدونی. هیچی؟ ولی ژاپنی ها اینجوری هن که چیزایی رو تصاحب میکنن بدون اینکه به عواقبش فکر کنن. مگه نه؟ آخه من که من چیز میدونی اون ماهی ها مال هیچ کس نیست. ژاپنی ها عمرن قانون شکنی نمی کنن. اگه همچین کاری بکنیم میدونیم که برابر با گرسنگی کشیدنه. اصلا معنیشو میفهمی؟ خیلی متاسفم، این دوستم داره شوخی میکنه. میدونم که اصلا با مزه نبود. امیدوارم که بهتون توهین نکرده باشه. من باید قایقاتونو بگردم. چی؟ کاری از دستمون بر نمیاد، ولی میتونیم به روش خودمون کمک کنیم. اینجا سومین نفره. اون ضربه داخلی رو بد میزنه. کاتدار پرد کن. باید سرعتمونو بیشتر کنیم. باشه. ببینم حالت خوبه؟ شنیدم کارفرما پولتو نداده. اصلا شوخی بردار نیست. اونا فکر میکنن ما باید کاری رو بکنیم که بهمون میگن. اونا دارن از جون مایه میذارن با اینکه خیلی ضعیفن. بچسبونش اونجا، بچسبون به دیوار. اونجا رو ببینید. اوکی.
باز میخواد بره. شرط میبرد داره میره، داره میره. بسوی کارتون خوبه. چی؟ بازی شما رو که میبینم خیلی حال میکنم. از روشی که از مغزتون استفاده میکنی خوشم میاد. شرمنده. تلاش میکنیم که از مغزمون استفاده کنیم. این تنها کاریه که میتونیم بکنیم. آره. فقط همین. شرمنده. چرا همش عذرخواهی میکنی؟ ای شما دارین چیکار میکنین؟ اینقدر با هم پچ نکنید. برگردین سر کارتون. قضیه چی بود؟ جدن چی بود؟ یه جورایی انگار همه چی با قبل فرق داشت. نکنه ما داریم کار فوق‌العاده ای انجام میدیم. آره آره. خانم میخواین کیفتونو؟ نه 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 لازم نیست کیفمو تو ببری. تو چسیفی. هی آقا اینا رو برام ببر. شنیدم اونا روش بازی کردنشون حرف نداره. آره باید خودت بیای از نزدیک ببینی که چقدر فوق‌العاده. امی میشه یه لحظه ببینمت؟ ولی امی چه مشکلی داره؟ بعضی خانواده ها نگران هستن. مثلا اینکه چرا یه ژاپنی کانادایی باید کمک هزینه تحصیلی بگیره. امی ببخشین که این خبر رو بهت میدم ولی خواهشن کمک هزینه تحصیلی رو فراموش کن. ولی این نامردیه. تو دانش آموز خیلی خوبی هستی. برای همینم تو رو پیشنهاد کرده بودم. واقعا مایه تأسفه ولی کاریش نمیشه کرد. هی وایسا وایسا. چیه؟ اینا رو بگیر با خودت ببر. ممنون ممنون. آسایی کارش حرف نداره. شما قلب سفیدا رو میلرزونید. این منو زغزده میکنه. با این وضعیت شما تلخی اون سالها رو از بین میبرین. حتما. ولی ما به این خاطر این کار انجام نمیدیم. خب حق با شماست. در هر حال سعیتون رو بکنیم. باشه. چی شده؟ سلام من اومدم. سلام بالاخره اومدی خونه؟ خوش اومدی. آ
آسایی امسال خیلی خوب داره پیش میره مگه نه؟ یه غذا بخور. چقدر کند کار میکنی؟ زود باش تمومش کن دیگه. یکم صبر کنید بچه ها، این آقای سهم غذای شما رو هم خورده. اون هر وقت تصمیم میگیره بیاد خونه اینجوری میکنه. اصلا واسه چی اومدی خونه؟ این چه طرز حرف زدنه؟ با من مشکلی داری؟ معلومه که داره. همه یه پولتو میفرستی ژاپن. اصلا میفهمی مامان چقدر سختی میکشه؟ خودم زحمت کشیدم، خودم هم تصمیم میگیرم با چی کار کنم. برای همینم هست که به ژاپنیا میگن این کشور رو ترک کنن و برن کشور خودشون. امی تو چی میگی؟ پر رو اینجوری جواب پدرتو میدی؟ شما همتون یه جوری هستین، انگلیسی یاد نمیگیرین و فقط با ژاپنیا حرف میزنین، حتی سعیم نمیکنین با کانادایی‌ها کنار بیاین. برای همینم همه فکر میکنن ما بدبخت و احمقیم و توی مسائل اجتماعی یه ذره پیشرفت نکردیم. تو یه دختر کوچولو یه پررویی، برو کنار ریجی. خیال کردی حالا که رفتی مدرسه واسه من آدم شدی؟ برو بیرون. برنج، این برنجی که با پول رجی خریدیم. با پول تو نیست که الکی سرمون غر بزنی دیگه. بسه، برو بیرون. خیلی عادیه که شما از اینکه یکی مثل اون اینجاست شکایت داشته باشین. اگه دلتون میخواد میتونین شکایت کنین. چه با بی میلی رفتار میکنه؟ باجه بی احساسی تو نشون میده. اگه ازش خوشت نمیاد باید از همون اول میگفتی. آساهی امروز برنده میشه. حتماً. آره. به همه خیال باش. باش. همونجوری که میبینی داوری کن. باید
دیگه این مسخره بازی‌ها رو تمومش کنید. نکنه داری چشم‌بادومی‌ها رو تشویق می‌کنه. من چشم‌بادومی‌ها رو تشویق نمی‌کنم، فقط دارم یه بازی منصفانه می‌خواد. منصف باشین. چه؟ رجی، رجی، رجی. این داور داره چیکار میکنه؟ چیه؟ چی میگی؟ ای بابا، عجب داور هشیلی داره جازو چشم هم میگه کسی؟ این آقاره میزنه که از مسابقات محروم شدیم. تیم حریف چطور؟ مقصر شناخته نشدن. روی، کار احمقانه ای کردی. اینجوری همه چی خوب پیش میره. شما چشم بادومی ها خیلی بدین. به محض اینکه یکم اعتماد به نفس پیدا میکنین اشتباه میکنین. واقعا خجالت آوره. ایجی کاپتان فرانک، من از کارم اخراج شدم رجی. چرا؟ ژاپنیا از همه هتل‌ها اخراج میشن. در سامیلم یه همچین اتفاقی عادیه؟ آره، خب الان آره. با این اوضاع و احوال میخوام برم کشورم ژاپن. فامیلام اونجا برام کار پیدا کردن.
که اینطور. میری ژاپن؟ به نظر فکر خوبیه. نمیدونم اصلا خوشم میاد یا نه. آه، هرچی هست بهتر از اینجاست مگه نه؟ چون اونجا مهاجر به حساب میام باید برام سخت باشه. کینگ مووی موندم بهتره این حرفو از سفیدا بشنوم یا از ژاپنیا؟ برو دنبال ستاره ها رجی. من واقعا آدم وحشتناکیم با اون همه تشویقی که کردن. اوکی ما اومدیم. آخه های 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 آقای سجی، آقای سجی، آقای سجی برو خونه زود زود. عیبی نداره بابا، ولم کن. عیبی نداره؟ تو که میدونی رجی صدمه میگه. آره میدونم بابا. همیشه اینجوری رفتار میکنی. زود باش برو خونه ببینش. اخلاقت هم درست کن. من گیر دادی یا بلم کن بینم. من بسایی تو بیا. بل کن بینم. بل کن برو دنبال کارو. بلم کن دست سر من داد. من برای دیگرشون میدارم. برو کنار بلم کن ببینم. برو بینم. برو بینم. لعنتی. ای بابا. دیوونه. برو کنار. برو کنار. برو کنار ببینم. چی؟ گفتی یاسو گرو گفتش که صدمه دیدی. آره یکم بدنم برم کرده بود ولی الان بهترم. آخه تو چه مرگت شده؟ علکی که به پسرها نمیگن از بدنشون و صورتشون مراقبت کنن. عجب وضعیتی ها. چرا وقتی ما داریم غذا میخوریم اینقدر دو دو قل رو انداختی؟ بیا تو. صاحب خودم میدونم. همینجوری پشت سر هم ما اینجا سر و صدا داریم. آه ببخشید. سلام. یه لحظه بیا بیا. روی روی هی محرومیتمون لغو شده. بجام دیگه بیا بریم. زود باش بیا دیگه. بی خیال بزن بریم. از دفتر مرکزی لیگ زنگ زدن گفتن از صبح تا شب مردم بهشون زنگ زدن. فقط ژاپنی‌ها هم نبودن، سفیدا هم به تصمیمشون اعتراض کردن. گفتن
بذارین اونا هم بازی کنن، یه همچین چیزایی گفتن. حداقل یکم خوشحال شو. راستش خیالم راحت بود که از بازی محروم شدیم. چرا؟ دیگه میتونم بدون نگرانی از ضربه زدن به توپ زندگی کنم. کل وقتم رو بیدارم و کار میکنم. هر شب مامانم بیدارم میکنه، بعدش صبح بازم میرم ماهیگیری. از همه مهمتر بیسبال بازی کردنه؟ اصلا دلیلی داره بازی کنی؟ معلومه که داره. فکر نمی کنم داشته باشه. من فکر می کنم. بیا بشین. خبرها رو شنیدی؟ باید آرزوی مردم ها برآورده کنی. خب خواهرم میخواد یه حرفایی بزنه. کاپیتان باید همچین کاری رو بکنه. نه من تو اینجور چیزا خوب نیستم. امی راستش میخواستم یه چیزی بهتون بگم. من از برادرم خواستم این فرصت رو بهم بده. من همیشه به بازی های آساهی خیلی خیلی زیاد امیدوار بودم. وقتی شما رو در حال بازی می دیدم باعث می شد با خودم فکر کنم منم دارم همه سعیمو می کنم. فقط من اینجوری نیستم، همه اهل محلمون شاید همچین حسی داشته باشن. چیزای زیادی هست که اگه ما همه سعیمونو بکنیم بازم کاری ازمون ساخته نیست. ولی نباید بهمون احساس شکست بده. ما نمیتونیم گریه کنیم. میخواستم یه کاری انجام بدم. رفتم سراغ دوستام. اونا به هم یه شعری یاد دادم. امی
شعر رو بخون. منو به سمت بازی توپ ببر، منو به سمت جمعیت ببر، برام ذرت بوداده و بادام زمینی بخر، برام مهم نیست که هیچ وقت بر نگردم، بذار تیم خودمونو تشویق کنم، بذار تیم خودمونو تشویق کنم، اگه اونا برنده نشن مایه خجالت برای یک و دو و سه ضربه میری بیرون در بازی توپ قدیمی. امی کار دادی بود. آفرین آفرین. همش تشویقتون میکنم، تمام تلاشتو بکن آسایی. حتما. آره آفرین. حتما سعیمونو میکنیم. آفرین مطمئن باش. معذرت میخوام. میخواستم با یه سفید حتما دعوا کنم. ولی اونا قوی و گنده بودن. روی راست میگه، روی راست میگه. چشم بادومیا اون طرف. من باید برم تو، یه کاری دارم. ما اشتباه کردیم. من دیگه هیچ وقت همچین کاری نمی کنم. تو زمین بازی میبینمتون. یعنی باید ادامه بدیم؟
آره بیسبال برای خوشگذرونیه. ولی برای ما خیلی بیشتر از این بازیه. آره. اگه من بتونم بیسبال حرفه‌ای بازی کنم میتونم خوشحال باشم که اینجا به دنیا اومده. بیا با هم توی این راه قدم بذاریم تا هر جا که میره ژاپن سربازانش را به چین فرستاد. در حالی که دامنه پرخاشگری و تعرض در ژاپن هر لحظه بیشتر می شود، موقعیت در خاور دور هم بدتر می شود. بیا دیگه زود باش. کل ملت ژاپن خودش را برای جنگ دیگری آماده کرده. ژاپن به احتمال زیاد برای کشور کانادا که با انگلستان منافع مشترکی دارد تهدید به حساب می آید. اگر ژاپن دامنه حملاتش را توسعه دهد و باز دشمنی و خصومت را شروع کند، عواقب بدی در پی خواهد داشت. فرانک این غیر ممکنه. اگه من طرفدار ژاپن باشم تأثیر منفی رو فروش کارخونم میذاره، تولید کم میشه. میفهمی چی میگم مگه نه؟ ممنونم که تا الان اینقدر با هم مهربون بودی. میشه با خانم اونیل خداحافظی کنم؟ باید توی دانشگاه هم خوب درس بخونی. نمیدونستم چطور بهتون بگم ولی کمک هزینه یه تحصیلی رو نگرفتم. چرا نگرفتی؟ دختری به باهوشی تو
میخوام برگردم و به کشورم خدمت کنم. اونا تنها چیزای خوبی هستن که میشه دربارشون حرف زد. همه چی داره واسه بقیه تیره و تار میشه. آساهی بهمون طلوع آفتابو نشون میده. چیه؟ چی میخوای؟ اونو میخوای؟ اینو میخوای؟ میتونی به زبون ما حرف بزنی؟ رجی، رجی. بله. یه دیگه. یا. تو اینا خریدی؟ از فروشگاه سفیدا؟ آره؟ خیال میکنی از من سرتری؟ خودم میتونم از پس خرید کردن برمیام. ازش خواستم که بهترین جنسشو من بده. اگه اینقدر پول داری تو خرج خونه یه کمکی بکن. خفه شو. باز دارم واسه کار میرم یه جای دیگه. تو داری کارهایی انجام میدی که من از پسش بر نیومدم. چون تو بقیه از ژاپن به اینجا اومدین، ما الان به اینجا رسیدیم. خدا رو شکر میکنم. نتیجه نهایی که از ایستگاهی در بال پارک گرفته می شود شما را در جریان خبرها قرار می دهد. این بازی مهمترین بازیه. آره. آسایی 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 استاد داری چی کار میکنی؟ بوده دیگه، بزن بریم، زود باش. دارم میبندم الان میریم. تو کنوز نبستی فعلا. اون تابلو رو بیار بده به من. تابلو؟ آخر چرا الان اینقدر تمیزکاری میکنی ها؟ هیچ وقت
فکر شکم نمی کردم که همچین روزی برسه. باشه الان میریم، الان میریم. این بازی که خیلی مهمه. ما باشه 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 باشه, باشه. اون میگه که بازی مهمیه. بابات میگه که مغازه اصلا براش مهم نیست. حتما وقتی بزرگ شدی مرد قابل احترامی شد. سلام پسر کوچولو، میتونی به پدرت افتخار کنی. لازم نیست اینقدر براش دلسوزی کنیم. بابا میرم مسابقه. چی؟ خیلی خوب پسرا، بعد از اینکه تو این مرحله پیش رفتون حرفی برای گفتن ندارم. با رضایت قلبیتون بازی کنید. موفق میشه. توپو بزن. ضربه اول. همونطوری که از سفیدا انتظار میرم. بله درسته، اونا بدنشون قویه، ضربه هاشون هم قویه. همینطور افتاده. اما ساخی با مغزش قدرت بدنی حریف رو ناکار کرده. امتی پلزن با یه امتیاز جلو افتاده. تا مرحله نهم امتی پلزن 5-4 جلوه. اون چی گفت؟ کی برنده شده؟ آساهی؟ میگه آساهی داره میبازه. هی روی، همه ی سعی تلاش تو بکن. همه ی امیدمون به توه روی. مهم نیست که نتیجه نهایی چی بشه. برای گزارش های بعدی همراه ما. چه وضع بازی کردنش؟ یعنی بهشون امیدی نیست؟ رجه ضربه سوم. بره بیرون. ای پسرا یه ضربه دیگه. یه ضربه دیگه پسرا. یه ضربه دیگه. یه ضربه دیگه. راست میگه. فقط یه ضربه دیگه داریم. یه ضربه دیگه بزن. فقط یه ضربه. بزن. برو برو برو. بزن ضربه رو. بزن. یه ضربه. خیلی خوب بچه ها. خیلی خوب. عالی بود. یکی دیگه.
رای اون میدونه میخوای چیکار کنی. خودم میدونم. پس چیکار کنم؟ فقط باید از اینجا یه ضربه بزنی. اگه ضربه بزنم ممکنه خیلی بالا بره. از اینکه ضربه بزنی همچین حرفی نزن. همون حرف رو زدی که توپو از اینجا دور کن. Upset victory. Uno bordan! Uno barandas shodan! Barandas Uno bordan! Uno barandas shodan! Barandas shodan! Barandas shodan! Barandas بعد از اون فقط بیسبال بازی می‌کردیم. نتی بزن بریم. باشه. کم کم آساهی معروف شد. ما در نظرسنجی طرفدارای ونکوور اول شدیم. تیمای زیادی از هر کجای دنیا ما رو به بازی دعوت میکردن. ما حتی تو فصلهای دیگه هم بیسبال بازی میکردیم. تا وقتی بازی می کردیم
خیلی تو کارمون جدی بودیم. هیچ کس ازمون بد نمیگفت. بیسبال نه برای کانادایی هاست و نه برای ژاپنیا. این چیزیه که خیلی گفته شده. ما هم فکر میکردیم که حتی شاید همه چی عوض بشه. هی تدارکات چطور پیش میره؟ تمام قایق‌های ماهیگیری ژاپنی توسط مقامات کانادایی توقیف میشه. همین الان از دستورات ما اطاعت کنین و قایقاتونو به ما بدید. این یه دستوره. تمام قایق‌های ماهیگیری ژاپنی توسط مقامات کانادایی توقیف میشه. 7 دسامبر سال 1941 ارتش ژاپن به بندر پرل حمله کرد. ژاپنی‌ها به بندر پرل در هوایی آمریکا حمله هوایی کردند. هنوز از جزئیات خبری نداریم. ولی کشور همسایمون دچار خسارت‌های قابل توجهی شده. بدیهی است که کانادا هم تحت تاثیر این موضوع قرار بگیره. همه از کامیون بیاد پایین. چرا اونا باید کامیونو با خودشون ببرن؟ اصلا نمیدونم داره چه اتفاقی میافته. هی نمیخوای پسش بدی؟ ما خیلی عجله داریم. این برای ما ژاپنیا خیلی مهمه. همه اینجا دارن برمیگردن پیش خانواده و فامیلاشون. زود باش دیگه، بمون پسش بده. لازم نیست این کارو بکنی. آقای استیچی، به همون شلیک نکن لعنتی. چاره ی دیگه ای نیست. بیاین پیاده بریم خونه. باید هممون بریم خونه هامون. باید زودتر خودمونو برسونیم خونه. آره بریم خونه هامون. زود باشه، زود باشه، یال دیگه زود باشه، بریم خونه هامون. ما میریم خونه هامون. فکر میکردن ژاپنیا دشمن هستن. ما رو به زور بازداشت کردن و به اردوگاه فرستادن. به همون اجازه میدادن با خودمون یک کیف بیاریم. همه ی خونه هامون و وسایلش رو توقیف کردن. تونتر بجنبید. تام همینطور حرکت کن. برو جلو، برو جلو، توقف نکن، به راهتون ادامه بدین. هیچ کس توقف نکنه. تا کیه؟ برو حرکت کن. تونتر زود باش. تام زود باش، گفتم مراقب خودت باش. وای نسا مراقب خودت باش. برو تام. تونتر
حرکت کنید. نجنبید. سریع‌تر. نجنبید. برید جلو. زود باشه. جلوتر. چرا ژاپنیا دارن پیاده میرن؟ سریع‌تر. یه نقاب نجام نیست. سریع‌تر. یه نقاب الان قطار حرکت بکنه. سریع‌تر. روی مامانت حالش خوبه؟ آره کم و بیش. کدوم اردوگاه میخوای بری؟ نمیدونم. مطمئنم که تو حرفه‌ای میشی. توی ژاپن یا هر جای دیگه. با من بیا. یا بازم با هم بیسبال بازی کنیم. قطار داره حرکت میکنه. برید عقب. محله ژاپنیا که قبلا توی زندگی میکردیم نابود شد. ما بالاخره یه روز آزادیمونو به دست آوردیم. 4 سال بعد وقتی که ژاپن تو جنگ شکست خورد. تیم آساهی دیگه هیچ وقت دور هم جمع نشد. سال بعد در 2003 در حالی که بین فرهنگ ها فاصله افتاده بود، روش خاص بازی آساهی و همکاریشون در ورزش جایی رو در بین تالار افتخارات بیسبال کانادا به دست آورد. اون موقع خیلی از بازیکن ها دار فانی رو وداع گفته بودن.
برای دانلود فیلم‌های بیشتر به وبسایت کینگ مووی مراجعه نمایید. آدرس ثابت ما kingmovie.biz.